اوشو در کتاب شهامت به موضوع مهمی اشاره میکنه و اون این که آگاهی های ما در لحظه مرگ تعیین کننده وضعیت و شرایط ما در زندگی بعدی است. داشتن این آگاهی ها دقیقاً روی کیفیت زندگی بعدی ما تأثیر گذاره. این آگاهی همون شهامت و نترسیدنه. این آگاهی از کجا میاد رو مفصل در این کتاب توضیح داده و من تنها به مطلبی میخوام اشاره بکنم که ارتباط مستقیمی داره به این آگاهی و اون چیزی نیست جز انتخاب ناشناخته. تنها با فرمولی ساده شروع کنید: هرگز ناشناخته را از دست ندهید. همیشه ناشناخته را برگزین و به پیش برو، حتی اگر به زحمت بیفتی ارزشش را دارد.